سلام به شما همراهان عزیز. خیلی خوشحالم که با اپیزود 9 از پلیلیست سفر خودسازی در کنار شما هستیم. این اپیزود توسط تیم تولید محتوای فرازاندیشان حکیم برای شما آماده شده و امروز قراره درباره یکی از حیاتی ترین مهارت‌های زندگی یعنی سواد رابطه صحبت کنیم. برای شروع بیایم با یک نقل قول عمیق از روان درمانگر بزرگ یالوم این بحث رو باز کنیم. یالوم میگه ما از رابطه به وجود میایم، در رابطه رشد میکنیم و در رابطه ضربه میخوریم، آسیب میبینیم و توی رابطه التیام پیدا میکنیم. این جمله به زیبایی نشون میده که تمام زندگی ما با روابط گره خورده. خیلی از ما به خاطر ضربه هایی که در روابط خوردیم کلاً بیخیال اونها میشیم و تنهایی رو انتخاب میکنیم. اما واقعیت اینه که رشد واقعی ما فقط در بستر همین روابط اتفاق میفته. سواد رابطه یعنی داشتن درک و مهارت لازم برای ساختن ارتباطاتی که نه تنها پایدار بلکه عمیق و رشد دهنده هم باشن. این یک سرمایه گذاری استراتژیک برای داشتن یک زندگی شادتر و موفقتره. اما قبل از اینکه بتونیم روابط بیرونیمون رو بسازیم باید سفری به دنیای درون خودمون داشته باشیم و ببینیم که سنگ بنای هر رابطه سالمی از کجا شروع میشه. شاید براتون جالب باشه که بدونید عمیق ترین و پایدارترین روابط از شناخت عمیق خودمون شروع میشه. ما ناخودآگاه الگوهای ذهنی و تجربیات گذشتمون رو در روابط امروزمون بازآفرینی میکنیم. انگار یک نمایشنامه تکراری رو با بازیگرهای مختلف روی صحنه میبریم. این تکرار الگوهای کودکی یک مفهوم بسیار مهمه. برای مثال اون ترس از رها شدن که شاید ریشه‌ای در رابطه ما با والدینمون بوده امروز خودشو در یک رابطه عاطفی نشون میده. وقتی در کودکی به ما گفته میشد اگه بچه خوبی نباشی دیگه مامانت نیستم، اون اضطراب در بزرگسالی تبدیل میشه به اگر حرفش رو گوش ندم نکنه منو رها کنه. اینجاست که اهمیت خودشناسی و هوش هیجانی مشخص میشه. برای شروع این سفر درونی ما چند قدم اساسی رو پیشنهاد میکنیم. اولیش آگاه شدن به احساساته. اولین قدم اینه که احساساتمون رو دقیق بشناسیم و براشون اسم بذاریم. به جای اینکه فقط بگیم حس بدی دارم، باید مشخص کنیم که آیا این حس ترس، استرس، خشم یا احساس درک نشدنه. این کار مثل اینه که یک پزشک به جای تشخیص عفونت باکتریایی فقط بگه شما مریض هستید. تشخیص دقیق اولین قدم برای درمان درسته. مورد دوم شناسایی الگوهای رفتاریه. گاهی بدون اینکه متوجه باشیم در روابطمون الگوهایی داریم که مدام تکرار میشن. ممکنه همیشه جذب یک نوع آدم خاص بشیم یا بارها در موقعیت‌های مشابه نتیجه یکسان بگیریم. این الگوهای ذهنی ریشه در گذشته و تجربه‌های اولیه ما دارن و باعث میشن ناخودآگاه همون مسیرهای آشنا رو تکرار کنیم حتی اگر دردناک باشن. شناخت این الگوها اولین قدم برای رهایی از چرخه تکراری و ساختن رابطه‌ای آگاهانه‌تر و سالم‌تره. سومیش اهمیت تراپی و درس گرفتن از شکست. یک رابطه ناموفق یک پایان تلخ نیست، یک فرصته. اما این فرصت یک شرط مهم داره. شکست در یک رابطه اگر با خودشناسی عمیق و کمک تخصصی همراه بشه به تجربه تبدیل میشه. در غیر این صورت صرفاً یک شکست باقی میمونه که در روابط بعدی هم تکرار میشه. در نهایت خودشناسی به ما یک حقیقت بزرگ رو یادآوری میکنه. ما نمیتونیم با آدم اشتباه یک رابطه درست بسازیم. میخوایم تو این قسمت تعریف درست از
عشق و صمیمیت داشته باشیم. بسیاری از ما عشق رو با هیجان و شور اولیه اشتباه میگیرن. اون چیزی که در فیلم ها و رمان ها میبینیم فقط بخش کوچکی از داستانه. عشق واقعی خودش رو در سختی ها، در چالش های روزمره، در کلافگی ها و عصبانیت ها نشون میده. عشق زمانی معنا پیدا میکنه که شما انتخاب میکنید حتی در لحظات سخت هم کنار یک نفر بمونید و بهش احترام بذارید. به همین دلیله که ما معتقدیم عشق یک فعله، نه یک کلمه. گفتن دوست دارم کافی نیست. عشق یک وقت گذاشتن، توجه کردن، متعهد بودن و ثابت کردن روزانه علاقه. جان گاتمن، یکی از بزرگترین محققان حوزه روابط، مراحل یک رابطه رو اینطور توصیف میکنه: شروع رابطه که میشه 6 ماه تا 1 سال اول، این دوران ماه عسل رابطه است. همه چیز خوب و عالی به نظر میرسه و همه بهترین نسخه خودشون رو نشون میدن. تو مرحله بعد کم کم واقعیت ها و تفاوت ها آشکار میشن. اینجا همون نقطه حساسیه که بسیاری از روابط در اون به پایان میرسن. اگر زوجها بتونن از مرحله دوم عبور کنن، به تعهد و لذت واقعی میرسن. اینجا جاییه که عشق پایدار و عمیق شکل میگیره. و اما صمیمیت واقعی. صمیمیت زمانی شکل میگیره که ما جرأت میکنیم زخمها و نقصهامون رو بدون ترس از قضاوت به طرف مقابل نشون بدیم. صمیمیت یعنی بتونیم کنار شریک عاطفیمون خود واقعیمون باشیم، حتی اگر اون خود واقعی گاهی احمق به نظر برسه. از خودتون بپرسین آخرین باری که کنار شریک عاطفیتون بدون هیچ ترسی کاملا خودتون بودید کی بود؟ صمیمیت یعنی کوتاه کردن فاصله تا پاسخ این سوال. حالا که با نگاهی جدید به عشق و صمیمیت نگاه کردیم، وقتشه که زبان جدید روابط رو با هم یاد بگیریم. روابط سالم شانسی به وجود نمیان، بلکه ساخته میشن. این راهنمای شما برای یادگیری زبان جدید رابطه است. درست مثل یادگیری یک زبان خارجی که گرامر و واژگان خودش رو داره. روابط سالم هم نیازمند یادگیری مهارت‌های خاص هستند. خبر خوب این که این مهارت‌ها کاملا اکتسابی هستند و با تمرین میتونن بخشی از وجود شما بشن. این مهارت‌ها روی هم ساخته میشن و همدیگر رو کامل میکنن. همه چیز از همدلی شروع میشه. همدلی یعنی توانایی دیدن دنیا از دریچه چشم دیگری، بدون اینکه خودمون و نیازهای خودمون رو فراموش کنیم. تحقیقات نشون میده که نهایت درکی که یک انسان از دیگری میتونه داشته باشه حدوداً 45%. این یعنی رابطه پذیرش تفاوت هاست، نه تلاش برای یکی شدن. وقتی همدلی رو یاد گرفتیم، حضور ما معنادار میشه. این مهارت یعنی نه فقط از نظر فیزیکی، بلکه از نظر ذهنی و عاطفی هم در کنار شریک خودمون باشیم. حس دیده شدن و شنیده شدن یکی از عمیق‌ترین نیازهای ماست. وقتی شریک عاطفیتون با شما صحبت میکنه، گوشی موبایل رو کنار بذارید. حواس پرتی با تلفن همراه یکی از بزرگترین قاتلان صمیمیت در دنیای امروزه. با داشتن همدلی و حضور فعال حالا میتونیم شفاف صحبت کنیم. باید یاد بگیریم که نیازها، خواسته‌ها و احساساتمون رو به شکل مستقیم و محترمانه بیان کنیم. شریک شما پیشگو و شعبده باز نیست. از او انتظار نداشته باشید علت قهر شما رو رمزگشایی کنه. شفاف و مستقیم حرف بزنید. مرزگذاری هم به معنای کشیدن دیوار نیست، بلکه به معنای حفظ ارزش‌های فردی و
احترام متقابل در رابطه است. و در نهایت همه این مهارت‌ها به ما کمک می‌کنند تا اعتماد بسازیم و تعارض‌ها رو حل کنیم. اعتماد پایه و اساس هر رابطه سالمیه. از طرفی تعارض و دعوا جزء طبیعی و حتی ضروری از روابط سالمه. مهارت کلیدی اجتناب از بحث نیست، بلکه توانایی گفتگو کردن، شنیدن و رسیدن به مصالحه است. حالا که با مهارت‌های مثبت آشنا شدیم، بیاین نگاهی هم به اشتباهات رایجی بندازیم که مثل مینهای زمینی بی سر و صدا روابط رو تخریب میکنن. گاهی وقتا برای بهبود روابط نیازی نیست کار جدیدی انجام بدیم، فقط کافیه کارهای اشتباه رو متوقف کنیم. یادتون هست که در مورد الگوهای کودکی صحبت کردیم. بسیاری از این مینهای زمینی در واقع همون الگوهای قدیمی هستند که ناخودآگاه در روابط امروزیمون کار میذاریم. تو این قسمت شما رو با روش‌هایی برای شناسایی خنثی کردن این مینها آشنا می‌کنیم. وقتی به شریک عاطفیمون یا یکی از اعضای خانواده‌مون میگیم این که ناراحتی نداره یا سخت‌نگیر، در واقع داریم احساساتش رو بی‌اعتبار می‌کنیم. این کار به مرور زمان حس بی‌اعتمادی میده و فاصله عاطفی ایجاد می‌کنه. مورد بعد قضاوت کردنه. این کار باعث میشه افراد دیگه تمایلی به اشتراک گذاشتن افکار و احساسات واقعیشون با ما نداشته باشن. قضاوت عجولانه فضای امن رابطه رو از بین میبره و افراد به خودسانسوری وادار میکنه. سرزنش نکنید. وقتی مشکلی پیش میاد سرزنش کردن طرف مقابل ساده ترین کاره، اما این رفتار فقط اختلاف رو دامن میزنه و مانع رشد دو طرف میشه. به جای تمرکز بر مقصر باید به دنبال درک موقعیت و پیدا کردن راه حل بود. توقعات غیر منطقی نداشته باشین. انتظار بی‌نقص بودن از دیگران یک مسیر مستقیم به سمت سرخوردگی و ناامیدیه. هیچ کس کامل نیست و همه ما نقاط ضعف خودمون رو داریم. پذیرش این واقعیت کلید یک رابطه سالم و واقع بینانه است. و اما مقایسه کردن شریک عاطفی، فرزندان یا اعضای خانواده با دیگران یکی از مخربترین رفتارهاست. این کار احساس بی‌ارزشی، حسادت و رقابت ناسالم رو تقویت میکنه و به اعتماد به نفس افراد آسیب جدی میزنه. با شناخت و پرهیز از این اشتباهات میتونیم فضای امن‌تری برای رشد روابطمون ایجاد کنیم. تو قسمت بعد چند راهکار عملی و ساده برای گرمتر کردن این فضا پیشنهاد میدیم. یه پارادوکس جالب توی روابط ما وجود داره. ما هم به با هم بودن نیاز داریم و هم به جدایی و خلوت. این زمان تنهایی به ما کمک میکنه استقلال و هویت فردیمون رو حفظ کنیم. همین استقلال باعث میشه زمانی که دوباره کنار هم هستیم حرفای جدیدی برای گفتن داشته باشیم و جذابیت رابطه از بین نره و یک نواخت نشه. یکی از بزرگترین اشتباهات در روابط بلند مدت اینه که فکر میکنیم طرف مقابل رو کاملا شناختیم و دیگه نیازی به کنجکاوی نیست. اما انسان‌ها دائما در حال تغییر هستند. علایق، نیازها و آرزوهاشون عوض میشه. همیشه از هم سوال بپرسید و نسبت به دنیای درونی یکدیگه کنجکاو باشید. یک نواختی آفت رابطه است. لازم نیست کارهای عجیب و غریب انجام بدی. یاد گرفتن یک زبون جدید، امتحان کردن یک رستوران تازه یا حتی یک پیاده روی توی مسیر جدید میتونه هیجان رو به رابطه شما برگردونه و خاطرات مشترک جدیدی بسازه. گاهی تو شلوغی‌های زندگی یادمون میره که اصلاً چرا عاشق شدیم. مرور خاطرات خوب، نگاه کردن به عکس‌های قدیمی و یادآوری دلایل اولیه شروع رابطه میتونه ارتباط مثبت شما رو تقویت کنه و بهتون یادآوری کنه که چه مسیر زیبایی رو با هم طی کردید. روانپزشکا معمولاً توصیه میکنن که با شریک عاطفی خودتون طوری رفتار کنین که با بهترین دوستتون رفتار میکنید. یک رابطه عاطفی سالم بر پایه یک دوستی عمیق بنا شده. دوستی که در اون حمایت، رازداری، گوش دادن فعال
و عدم قضاوت حرف اول رو میزنه. حالا بیاین با همین تصویر ذهنی گفتگوی امروزمون رو به پایان برسونیم. رابطه درست مثل یک گیاهی که برای زنده موندن و رشد کردن به رسیدگی مداوم نیاز داره. باید بهش آب بدی، نور کافی برسونی و با عشق بهش توجه کنی. نمیتونی فقط یک بار بهش آب بدی و بعد برای مدتی فراموشش کنی. رابطه هم دقیقا همین داره. اگر بهش توجه نکنی کم کم پژمرده میشه و از بین میره. هر چقدر بیشتر بهش توجه، عشق و آگاهی بدی، ریشه هاش عمیق‌تر میشن و ثمرش شیرین‌تر میشه. همه چیز از خودشناسی شروع میشه. تا زمانی که خودمون رو نشناسیم نمیتونیم انتخاب درستی داشته باشیم. عشق فقط یک احساس لحظه‌ای نیست، بلکه یک تصمیم آگاهانه و فعله. انتخابی که باید هر روز با قلبی باز و نیتی پاک انجامش بدیم. روابط سالم به مهارت نیاز دارن. مهارت‌هایی مثل همدلی، گفتگوی شفاف و توانایی حل تعارض. و در نهایت بهبود رابطه فقط با تلاش یک نفر ممکن نیست. هر دو نفر باید مثل دو باغبون مشتاق با عشق و صبر مراقبش باشن تا این گیاه ارزشمند رشد کنه و شکوفه بده. امیدوارم این اپیزود به شما کمک کنه تا نگاه عمیق‌تری به روابطتون داشته باشید و با ابزارهای بهتری برای ساختن ارتباطاتی پایدار و شاد تلاش کنید. ساختن روابط خوب یک هنر و یک مهارته و ما باور داریم که شما میتونید بهترین هنرمند زندگی خودتون باشید. از اینکه تا پایان این اپیزود با ما همراه بودید سپاسگزاریم.